سلام، درس 68 رو با هم شروع میکنیم تحت عنوان Linking Words in Writing. خب این درس بسیار مهمی است. زمانی که شما میخواید رایتینگتون رو نظم بهش بدید، مشخص کنید کجا دارید دلیل میارید، کجا میخواید نتیجه گیری کنید، کجا میخواید برید به نکته بعدی، کجا میخواید یه چیزی رو اضافه کنید، که بسیار مهمه. و اگر مثلا یه کلاس رایتینگ آیلتس برید، یه چند جلسه ای رو باید سر یه همچین چیزایی وقت بذارید اینا رو یاد بگیرید، به خصوص برای کسایی که اینجور درس ها رو ازش میخوان بپرن و یه ضرب برن سراغ آیلتس، که به هیچ وجه من پیشنهاد نمیکنم. اینا رو باید اونجا یاد بگیرید، در صورتی که جاش اینجاست. شما باید در این سطح یاد بگیرید، کار کنید. زمانی که جا افتاد برید سراغ یه آزمونی مثل آیلتس. بگذارید بخش اول، organizing a formal text. خب سازمانبندی، نظاممند کردن یک متن رسمی چجوری انجام؟ خب وقتی میخوایم بشمریم میتونیم بگیم First, we must consider و ادامه جمله و یا firstly or first of all. Next, it is important to remember that next بعدی، مثال بعدی هم به جای اینکه بگیم دومی میتونیم یه گزینه داشته باشیم تحت عنوان next و یا بریم جلوتر secondly and thirdly are also used with first, firstly for lists. خب اگر دارید مثلا 2 تا 3 تا دلیل میشمرید اینا رو هم میتونید بگید. برای آخری میتونید بگید finally and lastly و یا lastly. Finally و یا lastly. Turning to the question of foreign policy. خب دارید اینجا مطلب رو عوض میکنید، بحث رو دارید عوض میکنید. Turning to یعنی بچرخیم بریم سمت یک بحث دیگه. و یا leaving aside the question of pollution, there are also other reasons. Leaving aside یعنی یه بخششو میخواید بذارید کنار. حالا اینا میخواد سوال جواب بدید یا فکر میکنید اهمیت نداره یا قبلا جواب دادید، هر چیزی اینو که بذاریم کنار میشه leaving aside. بعد باید بگید چه چیزی رو. leaving aside the question of pollution و بعد ادامه حرفت. In parentheses, let's not forget that. In parentheses همون در داخل پرانتز، وقتی میخواید وسط حرفتون یه چیزی اضافه کنید میتونید اینو بگید. In summary و یا to sum up هم معمولا در انتهای صحبتتون میاد، در انتهای رایتینگتون میاد که جمع کنید. In summary و یا to sum up. In sum هم میتونید به کار ببرید. مثلا میگه in sum the economic issues are at the center of this debate. به طور خلاصه. و در نهایت جمع‌بندی in conclusion و یا to conclude. دقت کنید که conclusion و conclude نیستن. conclusion و to conclude. دیگه دارید نتیجه میگیرید، بحث جمع میکنید. بخش common mistakes رو نگاه کنید. Lastly is used when making a final point. Lastly همونجوری که از اسمش هم میاد دارید آخرین حرفتون رو میزنید دیگه، بحث داره جمع میشه. میگید lastly let us consider what the future holds. ببینیم که آینده برامون چه چیزی خواهد داشت. اما at last means finally after a long time. At last یعنی در نهایت. At last I've finished my essay. What a relief. یعنی بالاخره یا در نهایت من این اسه رو تموم کردم، مقاله رو. آخیش what a relief در واقع چیزی تو مایه های همون آخیش هست. بخش دوم linking words for explaining, exemplifying, rephrasing etc. خب اینجا میخوایم در رابطه با اینکه چجوری مثال بزنیم، چجوری توضیح بدیم، چجوری حرفمون رو به یک بیان دیگه‌ای من عنوان کنیم و مواردی از این دست. میگه to learn new words properly a lot of recycling is needed. In other words, به عبارت دیگر و یا that is to say you have to study the same words over and over again. That is to say و یا in other words که این دومی that is to say خب خیلی فرمال تره، یعنی به عبارت دیگر. جمله بعدی some English words are hard to pronounce. بعضیشون تلفظشون سخته. pronounce هم نیست،
پرو نمیگیم، این هم صدای شما هست. pronounce و یا pronunciation اینا هم نیست. pronunciation یه صدای ای خیلی کوتاهه. for instance و یا for example برای مثال eighth. for example یا for example و for instance برای مثال. It might be possible, say, to include the parents in the discussion. خب say که اینجا اومده برای مثال هست. مثلا میگید جمله این بود دیگه. It might be possible, say یعنی همون برای مثال to include the parents in the discussion. ولی خب say برای مکالمه و محاوره خیلی مناسب تره تا for example و for instance. البته for instance یک کمکی باز اینم محاوره‌ای تره تا for example. جمله بعدی The parliament has different committees. Briefly, these consist of two main types. Briefly یعنی به طور خلاصه. خود brief یعنی خلاصه هستن. Briefly یعنی به طور خلاصه، کوتاه اگر بخوایم عرض کنیم یا همچین چیزهایی میشه briefly. و جمله آخر این بخش میگه She is, so to speak, و یا as it were, living in a world of her own. So to speak یعنی تا یه حدودی، یه همچین حالتی. As it were که خیلی کمتر در مکالمه میاد، خیلی فرمال تره، تو نوشتار بیشتر یا تو صحبت‌های رسمی. دارید حدودی صحبت میکنید، صحبتتون خیلی دقیق نیست. اگر بخواید دقیق تر بگید نیاز به مثلا توضیحات بیشتر دارید. پس so to speak و یا as it were. اما بخش سوم referring backwards and forwards in the text. خب میخواید توضیح بدید که مثلا یه چیزی رو قبلا بهش اشاره کردید و یه چیزی رو میخواید بعداً بهش اشاره کنید، جلوتر هست یا یه همچین مواردی. اینا عبارتاشه. میگه the following points will be covered in this essay. The following points یعنی نکاتی که در ادامه میاد. The following یعنی هنوز حرفی ازشون نزدم، قراره در ادامه بیاد اینا. و یا it was stated above و یا it was stated earlier that the history of the USA is فلان and فلان. above یعنی بالاتر، مثلا تو همون صفحه‌ای که دارید میخونید بالاتر، و یا earlier عقبتر، پیشتر. گفتیم که فلان. See page 238 for more information. این سی که میگه در واقع میگه نگاه کنید به. دیدید که مثلا توی پاورقی کتاب ها می نویسه نگاه کنید به، یا به اختصار می نویسن نک تو فارسی، اونو تو انگلیسی می نویسن سی. بعدی many writers have claimed this و می نویسه see below، پایین رو ببینید. حالا چیزیه که پایین تر چاپ شده یا نوشته شده. بعدی داریم a full list is given over leaf. leaf اشاره به کاغذ داره، برگه کاغذ، مثلا حالا یک هر چیزی، مثلا یک بروشوری و مواردی از این دست. over leaf یعنی اون تمتش، میگه یه لیست کامل از همین چیزی که حالا داری میخونی اون وره، یعنی ورقو برگردون اون ورشو میبینی. for further details و یا further discussion see chapter 4. further یعنی بیشتر، برای توضیحات بیشتر برید فصل 4 رو برید. و یا may I refer to page 3 of my last letter to you. may I refer اینجا منظور اینه که میشه ازت خواهش کنم که بری به کجا؟ به صفحه 3. یا میتونم توجهتون رو جلب کنم. حالا از این عبارت ها زیاد داریم برای این معنی. و آخری میگه که with reference to your email of the 12th of March. with reference to در واقع مرتبط با اون چیزی که مثلا شما فرستادی، ایمیلی که در 12 مارچ فرستادی، که این معمولا در ابتدا یه جمله میاد برای اینکه بخواد بگه مرتبط با فلان کاری که برای ما کردی، حالا اینم حرف و صحبت ما یا نتیجه کار. درس فوق العاده مهمیه. بدون اینا اصلا اون آیلتس کرایتریا برای رایتینگ رو اگر ببینید یه بخشش در مورد این صحبت میکنه. شما اگر اینا رو درست بلد نباشید اصلا رایتینگتون معنی پیدا نمیکنه.
قابل خوندن نیست. اینا مثل چراغ‌های راهنمای رانندگی و تابلوهای راهنمای رانندگی برای وقتی که رانندگی میکنید. مسیر رو بهتون نشون میده. مسیر رایتینگ هم اینا رو نشون میده. اینا میگن که کجا رایتینگ داره جلو میره، کجا داره حرف از عقب‌تر میزنه، کجا داره جمع‌بندی میکنه، کجا دلیل میده و باقی موارد. پس تمرین ها رو حتما انجام بدید. سوالی هم اگر داشتید توی کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه بعد.